رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن كما أنزل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بسلسلة شرح متون معتبرة علم التجويد عامة وكتاب الرعاية خاصة. در درس گذشته پیرامون صفت همس و جهر و شدت صحبت کردیم. به تعقیبش آنچه که متعلق به صفت شدت هست، قال مؤلف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في دارين آمين. وإنما لقب هذا الصنف بشدة. همین حروف شدت أجد قطن بكت ای صنفی مجموعه، صنف مجموعه را میگم، صنف میگم نه، یعنی مجموعه از طلاب. وإنما لقب هذا الصنف بالشدة، میگه این مجموعه به شدت چرا ملقب شده؟ لاشتداد الحروف في موضع خروجه، به خاطر شدید بودن، یعنی سخت بودن حرف در جای خارج شدنش، حتی لا یخرج معه صوت، تا که امراضی صوت بیرون نمیشوه. الا ترى، آیت نمیبینی انک تقول فی الحرف الشدید، تو در حرف شدید میگی الگ، الد، فهمیده شد؟ اگ یا اد. اینی جز گفت که فلا یجری النفس مع الجیم و الدال، امرای جیم و دال نفس جریان پیدا نمیکنه. اینا جیم ما شما که میگم اج اج، این چطور میشه؟ غلط است دیگه، طبعا غلط است. و كذلك اخواتهما، همچنان خواهرای حروف که در کلش مجموعه اجد و قطیم بکت است، در کلش صدا باید چی شود؟ قطع شود. فلما اشتد فی موضعه، وقتی که سخت نطق شد در موضعش، یعنی شدید شد در مخرجش، موضعش یعنی مخرجش، و امتنع صوت ان یجری معه، منع شد صوت که همراهش چی پیدا کنه؟ جریان پیدا کنه. خب اینا یک سوالی که خود را مطرح میکنه برای ما که علما را ببینین که چقدر دقیق بودن. و این وعد الله سبحانه و تعالی است که انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. علمایی را مسخر ساخت بر از بنده هایش که اونا کیفیت قرائت نبی کریم صلی الله علیه و سلم را جیل به جیل بر ما هم صوتی و هم کتبی نقل کردن. هم صوتی، نقل صوتی که در هر قرن یک عالم، دو عالم، جیل، 100,000، 10,000، 1,00,000 علما بودن، او را انتقال دادن به جیل بعدش. دیگر سندی که در اغلب قریبترین سند از رسول الله صلی الله علیه و سلم میرسه، در این سالایی که ما هستیم 32 نفر، 31 نفر بعضی به رسول الله صلی الله علیه و سلم میرسه. شما فکر کنید در این 14 قرن که ما در قرن 15 قرار داریم، از خیر القرون که قرن رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، دیگه اینا بسیار به جدیت، بسیار به فطانت و هوشیاری کیفیت قرائات رسول الله صلی الله علیه و سلم را حرف به حرف، کلمه به کلمه ببینین برای ما یعنی انتقال دادن. اونا چشیدن هر حرف را کدام صفات داره، چگونه نطق میشه و چگونگی نطق حروف را جیل به جیل برای ما نقل کردن. رحمهم الله جمیعا. خب دیگه گفت که وامتنع صوت ان یجری معه سمی حرفا شدیدا، وقتی که در موضع و در مخرج شدید بوده، محکم نطق می شده، صدا قطع می شده، به مخاطر ایره چرا ملقب به شدت کردن؟ سمی حرفا شدیدا، ایره باز مسمى به چی کردن؟ حرف شدید. الرابع
صفت چهارم ما الحروف الرخوه. حروف چی است؟ رخوت. رخوت در اصل نرمی را میگه. ضد شدت چی است؟ رخوت است. یعنی شدت رخوت. سختی نرمی. سختی در مقابل چی است؟ نرمی. نرمی در مقابل چی است؟ سختی. الرابع صفت چهارم ما الحروف الرخوه. حروف رخوت و هي 13 حرفا. که چند حرف است؟ 13 حرف. الا تتكلمون باللغة العربية الفصحى؟ تكلموا. يجمعها قولك که ای 13 حرف را جمع میکنه قولت ثخذ، وغش، زحف، صح، ضاس. یہ حروف چی هستن؟ حروف رخوه. خب ما میتونیم که ایره آسانتر پیدا بکنیم. حروف شدت را میکشیم اجد و قطن بکت. حروف وسط را میکشیم لین عمر شاید بیا انشاءالله. باقیش چی هستن؟ ضرور نیست که شما حفظ کنید که ثخذ، ضغش، صحف، صح، صح، ضاس. فهمیدش؟ سخت تمام میشه. و عناوین بزرگش هم میگیریم دیگه قیاس میکنیم میگیم باقی ماندش چونین نطق میشه. و هي ما عدا الشديدة المذكورة. و ای غیر او 8 حرف شدتی که مذکور است، ما عدا هجاء قولك، و همچنان بغیر از حروف لم يروي عنا. لم يروي عنا لین عمر. اینجا واو مورد است. باش شاید نمیفهم که چی پلان داره. حال چیز گفته نمیتونم به خاطری که امام از قرن چهارم گپ میزنه. از قرن چهارم گپ میزنه. و ابن جزری در قرن چندم بوده؟ 8م. یعنی مسافه بسیار طولانی است در بینش. ببینیم چی گفته. و معنی الحرف الرخو، معنای حرف رخو نرم انه حرف ضعف الاعتماد عليه في موضعه عند النطق به. ضعف الاعتماد یعنی تکیه نیست، تکیه. ضعف الاعتماد عليه في موضعه یعنی ضعیف شده تکیهش در موضعش، یعنی در مخرجش عند النطق به، در وقت نطق حروف. یعنی ضد شدید که تکیهش چی بود؟ سخت بود. از این چی است؟ نرم. وقتی که تکیه نرم بود فجرا معه صوت، همراهش چی جریان پیدا کرد؟ صدا پیدا کرد. صدا جریان پیدا کرد. فهو اضعف من الشدید، ضعیفتر است از شدید. الا ترى، آیا نمی بینی انک تقول، تو میگی که فیجری النفس و الصوت معهما، هم نفس هم را جریان پیدا کنه، هم چی؟ صدا. و کذالک اخواتهما، همچنان خواهرایش از دیگه حروف. بخلاف الشدیده، بخلاف حروف شدید. وقتی که میگیم که فهمیده شد؟ و انما سمیت بالرخوه، این مسما بر رخوت شدین لان الرخاوه اللین، رخوت نرمی است. رخوت چی است؟ نرمی است. و اللین نرمی که است ضد الشده. ضد چی است؟ شدت است. ضد خود دیگه نمیگی، ضد. فسمیت بذلك، بمی مسما شده لانها ضد الشدیده، بخاطر که ضد چی است؟ شدید است. و هذه الصفه، این صفات میگم من علامات الضعف، از علامات چی است؟ ضعیف بودنش است. کل همس و الخفا، مثل همس و خفا. خفا همس است، همس چی است؟ خفا، یعنی پایینی در صدا و ضعف. فاعرف صفات الضعیفه، بشناس صفات ضعیف را، و الصفات القویه، صفات قوی را، لتقوى بذلك على تجوید لفظك بکتاب الله. چقدر گپ زیبا را گفت. یعنی گفت که صفات ضعیف را بشناس، صفات چی را؟ قوی را. لتقوى، تا که تو قوی شوی، بذلك بینمی کارت که صفات ضعیف هم شناختی، صفات قوی را، على تجوید لفظك بکتاب الله، تا که قوی شوی بچی تجوید لفظ
کتاب الله سبحانه و تعالی کلمات قرآنی را خوب بمو کیف و کانش چی کنی؟ تلاوت بکنی. جل جلاله یعنی بلند است جایگاهش. فاذا كان احد الصفات الضعيفة في حرف، وقتی که یکی از صفات ضعیف در حرف باشه، کان فیه ضعف، باز دو چی می باشه؟ ضعف می باشه. یعنی مثال ما یک جای ورزش میکنیم، یک کسی هست که مشکل داره یا استخوانش میده است یا سنش بزرگ است، همراه ما دویدن نمیتونه، یک طفل است آماده نشده، تو مجبور هستی که از خود را چی کنی؟ عیار بسازی. اما یک کسی که هم قوتت باشه که دویده میتونه کسش میدوینه، این همونطور حروف است، یعنی که هر کدامش جدا جدا باید رفتار کنی، حالاتش را دیده همراهش تعامل بکنی. اصل موضوع اینجاست که معنای قول الله سبحانه و تعالی ورتل القرآن ترتیلا، کلمه ترتیل اصلش در اصلش رتل در عربی قطار میگه. چی را میگه؟ یک چیزی که پشت در پشت باشه، این را رتل میگه. فهمیده شد؟ و این چرا ترتیل میگم؟ یعنی شما حرف را پشت حرف، کلمه را پشت کلمه، آیت را پشت آیت، سوره را پشت سوره، ختم را پشت ختم، این را چی میگن؟ ترتیل. فهمیده شد؟ دیگه به می خاطر ما که هر حرف جدا جدا تا مثلی که در مجلس داخل میشیم میتونم بگیم سلام به همگی برسه، چی میکنیم؟ دانه دانه. شما خوب هستیم مصافحه میکنیم. این همونطور باید تجوید باشه. و این چه وقت به این مرحله میرسیم یک ذره کار داره. با سرعت مسئله جداست. یکی سرعتی است که انسان خودش سرعت میتنه، یکی از دمج است. سرعتی که ممنوع در قرائت کدام سرعت است؟ سرعت مثال میگیم که یک جای اختیار کنیم، مثال سرعتی را میگه او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق یجعلون، ای ممنوع است در قرآن. کدام سرعت مسموح است؟ او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت. او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و این ممنوع است. جایزش کدام است؟ او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محیط بالکافرین یکاد البرق یخطف ابصارهم كلما اضاء لهم مشوا فیه واذا اظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم ان الله على كل شيء قدیر. چی فرق بود بین او سرعت و این سرعت؟ احسنتم. دیگه میخوایم که قاری اگر سرعت میتن به اینی خدا آماده بسازن. اینی سرعت که مسموح هست، یعنی به این معنی که به تو اجازه میده در قواعد تجوید تو سرعت بده. طور نیست که یعنی یک مثال دیگه که کوتاه‌تر بفهمی، یعنی ما در سرکایی که از کابل میبره طرف شمالی میره، این سرکات تا چند کیلومتر برات اجازه میده که تو سرعت را زیاد کنی؟ 80. الله یبارک فیک. از 80 بالا معیاری نیست این سرکا، یعنی نهایتش 80. یعنی 80 در این سرکا برابر است که قیاس است، یعنی این سرکا زورش میکشه که تا 80 بدی. از 80 که بلند شدی نمیشه، به خاطری که یکی خود تنگ است دیگه یک دفعه جمع میه. این همونطور موضوع را درک کردی؟ یعنی شما در مرحله خود را برسانه که حرف مثل که تسبیح را مندازید و جدا جدا شدی، بازو وقت نه خودت خسته میشی نه مستمعین. از این قرآن که خب به خاطری که از یک خط بسیار باریک داره، اگر برآمدی یعنی تو هدف سر تعامل است که هر کلمه، ما بیشتر گفتم سرعت چرا براتون گفتم به خاطر از اینکه ما که هر کلمه باید جدا جدا چیز کنیم. اگر من سرعت میتم یکی خود تجوید کاملا از بین میره، تجوید کاملا از بین میره. دویمی که دمج حروف صورت میگیره، یعنی بعض اوقات کلمات بیخی جویده میشه، این صحیح نود و خودت هم خسته میشی، خود قاری مستمعین هم لذت نمیبرن. قرآن چنان خوانده شده که دانه دانه. فکر کنی که این مثال براتون دادم که وقتی در مجلس داخل میشی السلام علیکم که هر نفر جدا جدا. و این را تاکید میکنه علما که شما
در کلمه حرف ضعیف از قوی بشناسی که ایره چطور نطق کنی، ایره چطور نطق کنی، دانه دانه. این است که باز به اون مرحله اتقان میرسی شما که باز کیف کنی. فهمیده شد؟ یک ذره وقت کار داره که شما تمرین کنی که به این مرحله برسی که با شما دمج نکنی. فهمیده شد؟ قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سوية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس. چی میشه تقریبی؟ خیلی نمیفهمم چرا رقم میخوانند، خیلی سخت تمام میشه. فهمیده شد؟ دیگه که هر حرف باید چی کنیم؟ جدا جدا تعامل داریم. و اذا اجتمعت فيه كان ذلك اضعف له. و اگر جمع شد با چند حرف ضعیف بازو بیخیزم. کلها مثل حرفها التي هي محموسة رخوة منفتحة خفية. اینجا بعض صفات دیگر هم اضافه از صفاتی که ابن جزری ذکر کرده است خفاست. این خفا رو ذکر نکرده اما اینجا ذکر کرده. این کتاب خیلی مهم است. یعنی خفا به این معنی که صداش بسیار پایین است. به مخاطر ابن کثیر مکی رساله میکنه ذلك الكتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، میخوانه که فیه هدی للمتقین. در توجیهش به خاطر میگه حرفها حرف ضعیف است، خفی است، اگر سله نشه بیخی شنیده نمیشه. فهمیده شد؟ وكل واحدة من هذه الصفات من صفات الضعف في الحرف. و هر یک از این صفات از صفات ضعف از دی حروف دی حرف. ولذلك تكتب الها بواو مرة، احيانا ها بواو نوشته میشه هو. صحیح شد؟ فاجتباه ربه قرات ابن كثير. و بیا مرة به بیا زید ذلك بعدها، یعنی یک ذره زیادش میکنه. چرا؟ لضعفها و خفائها في قولك رماه عصاه به فيه. این بقرات ابن كثير گرفتنه. بقرات ابن كثير از قراء است که قرات مکی است دیگه. ابن كثير مکی. ولم يفعل ذلك بشيء من الحروف غيرها. دیگه حروف چرا توری نکرده است؟ چرا سلا نکرده؟ و گفت که ولم يصلها مضمر قبل ساكن وما قبله تحريك للكل صلة وما قبله تسكين لابن كثير. وفيه مهانا معه حفص أخوبلا. فيه مهانا در سوره فرقان اونجا امراج برادری کرده از حفص. یک جای امرای ابن کثیر، اما ابن کثیر در کل قرآن سلام میکنه. حفص یک جای کدش کرده است. کجا؟ وفيه مهانا معه یعنی امرای ابن حفص أخوبلا. حفص امراج برادری کرده و متابعت کرده است. فيه مهانا میگم نه؟ آفرین. كذلك الصفات القوية همچنان صفات قوي إذا كان أحدهما في حرف أو إذا كان أحدها يعني یک ازیا في حرف در یک حرف باشه قوية بذلك يعني قوي میشه با اونم یک صفت قوي اونم حرف چی میشه؟ قوي میشه. فإذا اجتمعت في حرف اگر جمع شد در یک حرف كان ذلك أقوى له. اگر چند صفت قوت جمعش باز قوی تر می شود. نحو الطا، حرف طا قوی ترین حرف است. چرا که کل صفاتش قوت است. گوش کو. الذي اجتمعت فيه الجهر. بگو یک شدت، اطباق، استعلاء، قلقله، اسمات، کل ازیاد شده در این جمع شده است که حرف طا قوی ترین حرف شده. الصاد حرف صاد را ببین الذي اجتمع فيه الصفير صفير اصنی اطباق او قرنط میشه. استعلاء فهي دون الطاء في القوة یعنی بعد از طا در قوت است. دون یعنی بدون. اذا عودمت الجهر و شده اگر جهر و شدتش را از بین ببریم دیگه صفاتشان اونمون چیز میشه. و الضاد حرف الضاد اقوى من الصاد. ضاد قوی تر است از صاد کرده لأن الضاد حرف مجهور و محموس است چی است؟ مجهور. مع انه مطبق مستعلی از اطباق استعلام است. مستطیل. فهمیده شد؟ فالجهر الذي فيه اقوى من چی؟ من الصفیر. یعنی استطالات هم از در صاد نه در ضاد. به خاطر از همون قلقله نمیشه. نمیگم یا ری مستطیل است نه استطالات است. اض نمیگیم. فمن اضطر نمیگیم. چی میگیم؟ فمن اضطر. فاعرف هذا الى بشناس. هذا وبالله توفيق وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى بقية باب را
در دروس آینده شرح میکنیم انشاءالله. رتل القرآن ترتیلا.